من زمینه این مسئله ریا و ریاکاری و تظاهر خاطره از حضرت امام دارم در دوران مدیریتم، برای ایشون هم خیلی این مسئله آموزنده بود. اون اینی که در یک ماه مبارک رمضان فکر میکنه حدود سال 64 بود، مدیر رادیوی ما آمد اول ماه رمضان عنوان کرد که در روز ماه رمضان موسیقی نداشته باشه، فقط کلام داشته باشه در برنامه ها. و مدیر خبر آمد به گوینده های خبر گفتش که شما به بهانه ماه مبارک رمضان ریش بذارین و بعد از ماه مبارک رمضان دیگه ریشتون نتراشین که یک ظاهر به اصطلاح اسلامی داشته باشین. یک روز از دستور این دو دستور گذشته بود که امام من احضار کردن، رفتن خدمتشون، از من سوال کردم، من عرض کردم که بله همینجوره. ایشون فرمودن به اون آقایی که گفته شما ریش بذارین، شما بهش بگین که نه، تظاهر و ریا بدترین آفت جامعه ماست. چرا؟ ایشون میخواد با این حرکت خودش، با این کار خودش، تظاهر و ریا رو ترویج بکنه. بنابراین بهشون بگین اصلا هم چی کار نکنه. به اون فردی که موسیقی رو، کلام رو در روز ماه مبارک رمضان میخواست انجام بده و موزیک نداشته باشه به اصطلاح، ایشون فرمودن بهشون بگو که اگر تو موسیقی رو حرام میدونی، در روز ماه رمضان حرامه، شب ماه رمضان حرامه، قبل از ماه رمضان حرامه، بعد از ماه رمضان حرامه، چرا میخوای مثلا اینجوری مثلا با افراطیون همراهی بکنی که مثلا روز ماه رمضان شما موزیک نداشته باشین و کلام داشته باشین؟ من این دو تا مطلب رو خدمت آقای هاشمی گفتم. ایشون خیلی نسبت به مسئله، مخصوصا مسئله اول، ریا و تظاهر، خیلی برخورد مناسبی داشتن و این کلام امام رو میتونه میفهمودن که بسیاری از مشکلات جامعه فعلی ما رو میتونه حل بکنه، چون ما گرفتار ریا و تظاهر هستیم به یک نفاق، و نفاق آثار بدی در جامعه.